واستخف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با صفات ذاتی خداوند سبحان نکاتی به محضر شما بینندگان عزیز ارائه گردید در رابطه با حیات خداوند و در رابطه با علم خداوند و ایضا در رابطه با قدرت خدا یک سلسله نکاتی ارائه گردید. عرض شد که این سه تا صفت مهمترین صفات ذاتی خداوند هستند و الا در حقیقت تمام کمالات به یک معنا قابل انتساب به خدای سبحان است. از امروز در این درس وارد صفات فعلی خدای سبحان می شویم. این که چه تفاوت صفات ذاتی و صفات فعلی دارند در جلسات گذشته یک سلسله نکات به محضر شما ارائه گردید و عرض شد که این تقسیم بندی های واقعی است و دارای ریشه هست. بنابراین با توجه به همون نکات امروز وارد صفات فعلی خدای سبحان می شویم. اولین صفت فعلی خدای سبحان عبارت است از اراده. اراده خدای سبحان یک از مباحث بسیار جنجالی کلام هست، یعنی در علم کلام یک از مسائل بسیار پیچیده که در اون اختلافات فراوان هم واقع شده هست همین بحث اراده هست. اصلا خود این محل بحث هست که آیا اراده جزء صفات ذاتی هست یا نه جزء صفات فعلی هست؟ آیا اراده خداوند سبحان قدیم هست یا نه اراده خدای سبحان حادث هست؟ بازم اختلاف شده است که آیا اراده خدای سبحان یکی هست یا نه متعدد هست. البته در اصل اراده خدای سبحان این که خداوند سبحان مرید هست، می توان صفت اراده را به خدا نسبت داد و بر خدا حمل کرد. هیچ یک از علما تردید نکردند، همه قبول دارند. مشکل این هست که ماهیت اراده چیست؟ اراده خدای سبحان به چه معنا هست؟ و آیا اراده خدای سبحان از صفات ذات هست یا صفات فعل؟ لذا باید این نکته را مقدمتا عرض کرده باشم که در اصل اثبات اراده برای خدای سبحان چه بر اساس نظر علما و چه بر اساس اقتضاعات عقلی و ادله عقلی و یا حتی با توجه به ادله نقلی مثل قرآن کریم احدی در مرید بودن خدای سبحان شک نکردند. با توجه به این نکته دومین بحثی که اینجا قابل طرح هست این مسئله هست که معنا و مفهوم اراده چیست؟ اراده‌ای که به خدای سبحان نسبت می‌دهیم آیا به همون معنای مصطلحی است که به ما انسان‌ها نسبت داده می‌شود یا نه اراده در خدای سبحان معنای دیگر دارد؟
در پاسخ به این سوال باید عرض بکنیم که اراده گاهی به معنای دوست داشتن هست و گاهی به معنای تصمیم گرفتن بر انجام کار هست. در زبان عربی وقتی گفته می شود اراده، تریدونه، یریدو، اراده، وقتی این مشتقات به کار می رود، حتی در اطلاقات قرآن کریم گاهی اراده به معنای دوست داشتن هست. اگر اراده به معنای دوست داشتن باشد، درست است که محبت و دوست داشتن یکی از عوارض انسان هست، عرض هست، جزء ذاتیات نیست. این معنای نسبتاً وسیع هست در مقایسه با تصمیم گرفتن بر انجام کار. چرا؟ چون دوست داشتن گاهی ممکن است انسان اشیای خارجی را دوست داشته باشد، مثل مال و نعمتهای دنیا. گاهی ممکن است افعال دیگران را دوست داشته باشد، گاهی ممکن است انسان فعل خودش را دوست داشته باشد. در حالی که اراده به معنای دوم که همون تصمیم گرفتن بر انجام کار باشه، اختصاصی به فعل خود انسان داره. لذا عرض کردم که اراده به معنای دوست داشتن بسیار وسیعتر و عامتر هست در مقایسه با معنای اراده به معنای تصمیم گرفتن برای انجام کار یا بر انجام کار. در هر صورت آیا میتونیم اراده به معنای دوست داشتن را به خدای سبحان نسبت بدهیم؟ در قرآن کریم گاهی اراده به معنای دوست داشتن آمده است. تریدون عرض الدنیا. آیا میتونیم همچون چیز درست هست؟ جواب این است که بله، اگر ما اراده به معنای محبت و به معنای دوست داشتن را تجرید بکنیم، از نقائص خالی بکنیم، اون زمان اشکال ندارد که خدای سبحان چیز را دوست داشته باشد. بنابراین میتوان اراده به معنای دوست داشتن را به خدای سبحان نسبت داد و در عین حال اراده را جزء صفات ذات دانست. اما اگر اراده به معنای تصمیم گرفتن بر انجام کار باشد، همین چیزی که ما و شما، ما انسان ها معمولا داریم، بخواهیم اراده به این معنا رو به خدای سبحان نسبت بدهیم، 100% باید اراده را جزء صفات فعلی حساب بکنیم. لذا اگر سوال بشود که آیا اراده جزء صفات ذات هست یا صفات فعل، در پاسخ عرض می شود که بستگی به معنای اراده دارد. اگر اراده به معنای تصمیم گرفتن بر انجام کار باشد، باید اراده را جزء صفات فعل حساب بکنیم. اگر اراده به معنای دوست داشتن چیزی باشد، میتونیم اراده خدای سبحان را با مقدار تجرید و تصرف جزء صفات ذاتی خدای سبحان حساب نماییم. در هر صورت عرض شد که در خصوص اراده مطالب بسیار فراوان هست. این دو نکته‌ای که من عرض کردم معنایش این نیست که اینجا انظار دیگری وجود ندارد. احیانا فلاسفه و کسان دیگر در اراده خدای سبحان نکات دیگری هم گفته‌اند. در حد این بحث فعلی ما و شما در همین حدی که ما عرض کردیم کفایت میکند. نکته‌ای که اینجا هست این است که اراده خدای سبحان در آیات و روایات چه جایگاهی دارد. اگر آیات و روایات را مراجعه بکنیم، دقت بکنیم، ظاهر آیات و روایات این هست که اراده خدای سبحان باید جزء صفات فعل باشد. لذا هست که در قرآن کریم سوره یاسین آیه 82 می‌فرماید انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، که اینجا اراده خدای سبحان زمانی دانسته شده است. زمانی که خدا اراده بکند، زمانی که خدا تصمیم بر انجام کار بگیرد. غیر از این آیه در سوره مبارکه نحل آیه 40 بازم شبیه همین معنا اراده خدای سبحان آمده است و تفسیر شده است. اگر روایات را ببینیم در اصول کافی جلد 1 صفحه 109 باب الاراده و انها صفت الفعل را داریم، یعنی روایات باب اراده و این که اراده جزء صفات فعل هست. بنابراین چه بر اساس ظاهر آیات و چه بر اساس ظاهر روایات باید اراده خدای سبحان را جزء صفات فعل حساب بکنیم.
یکی از اون روایات را محضر شما بخوانم. محمد ابن مسلم از حضرت امام صادق علیه السلام نقل می‌فرماید که حضرت فرمود المشیئة محدثة، همون اصول کافی. اگر اون باب را حدیث هفتم را ببینید، همین حدیث است که من خدمت شما خواندم. المشیئة محدثة، اراده خدای سبحان چیز حادث هست، زمانی هست. و عرض شد در ابحاث گذشته که یکی از معیارهای صفت ذاتی و فعلی همین هست که صفت ذاتی زمان بردار نیست، چرا که در مقام ذات خدای سبحان زمانی وجود ندارد، اما صفات فعلی زمان بردار هست. بنابراین اگر بر اساس منطق روایات پیش بریم، ظاهر روایات و آیات این هست که اراده جزء صفت فعل هست و اگر اراده را به همون معنای ما بفهمیم، یعنی تصمیم گرفتن بر انجام کار، ظاهرا باید همین نکاتی که عرض شد با توجه به این ادله باید بپذیریم که اراده خدای سبحان جزء صفات فعل خواهد بود. دومین صفت فعل یا صفت فعلی خدای سبحان عبارت است از حکمت، به این معنا که خدا حکیم هست. در قبلی میگفتیم خدا مرید هست، دارای اراده هست، اینجا میگوییم که خدای سبحان حکیم هست. آیا می توانیم خدا را حکیم بدانیم و حکمت را به خدای سبحان نسبت بدهیم؟ در پاسخ عرض می شود که بله، مثل همون صفت قبلی اینجا اولا ما باید حکمت رو معنا بکنیم. خود ماده حکمت دو تا معنا دارد. گاهی منظور از حکمت استواری و اتقان فعل فاعل هست. اگر انجام دهنده کار، کننده کارش اتقان داشته باشد، دارای استواری باشد، هیچ گونه خلل و نقصی نداشته باشد، اینجا ما میتونیم حکمت را استفاده بکنیم. بنابراین هر فاعلی، هر کننده کاری اگر کارش استوار باشد، دارای اتقان باشد، اشکال ندارد که ما او را حکیم بنامیم. معنای دوم حکمت پرهیز نمودن از انجام کارهای زشت و اقدام بر کار شایسته هست. وقتی میگوییم فلانی حکیم هست، یعنی کارهای زشت و ناپسند را انجام نمیدهد و کارهای خوب را انجام میدهد. بنابراین اگر سوال شود که آیا خدای سبحان حکیم هست یا نه، باز بستگی به این دارد که کدام معنای حکیم را ما و شما اراده بکنیم. در خصوص معنای اول، یعنی استواری و اتقان فعل، میگوییم باز شک نیست که خدای سبحان حکیم هست، به این معنا که ما و شما ادله در دست داریم که بر اساس این ادله میتونیم حکیم بودن خدا را اثبات بکنیم. چرا؟ چون خدای سبحان هم علم نامحدود دارد و هم قدرت نامحدود دارد. علم خدا و قدرت خدا جزء صفات ذاتی خدا هست. اگر علم خدا، اگر قدرت خدا از هر موجود دیگر بیشتر هست، به صورت طبیعی مصنوعات خدا، مخلوقات خدا، چیزهایی را که خدا بیافریند دارای اتقان و استحکام و از همه موجودات دیگر بهتر خواهد بود. بر همین اساس هست که ما میتونیم بر خدای سبحان صفت حکیم را اطلاق بکنیم. اگر از این دلیل صرف نظر بکنیم، با مراجعه به خود هستی، همون برهان نظم که در جلسات گذشته عرض کردیم، اگر مخلوقات را تک تک بشکافیم، مورد بررسی قرار بدهیم، در زوایای پیچیده، نظام پیچیده حاکم بر هستی دقت و بررسی بکنیم، خصوصا با استعانت از علوم تجربی امروز، اگر دقت بکنیم برای ما شک و شبهه‌ای نمیماند که هستی و موجودات خدای سبحان دارای اتقان و استحکام هستند. لذا هم بر اساس دلیل قبلی و هم با توجه به این دلیل میتوان صفت حکیم را برای خدای سبحان اثبات کرد و خدا را حکیم دانست. در قرآن کریم در سوره مبارکه صافات
آیه 125 اتدعون بعلا و تذرون احسن الخالقین حالت مذمت دارد. آیا شما بت بعل را میخوانید، در مقابل بت بعل سر خضوع و سر تسلیم فرود می آورید، ولی احسن الخالقین را ترک میکنید؟ انشالله در ابحاث آینده عرض خواهم کرد که خود خالقیت یا خالق بودن جزء صفات فعل هست. اگر خدا احسن الخالقین هست، خدا بهترین خلق کننده ها هست، پس فعل خدا هم بهترین مخلوق هست، بهترین خلق شده ها هست. لذا چی بر اساس منطق قرآن و چی بر اساس منطق عقل می توانیم خدای سبحان را حکیم بنامیم و به حکمت توصیف بکنیم و یکی از صفات فعلی خدا را که عرض کردم با نسبت سنجی میان ذات خدا و میان افعال خدا این صفت به دست میاد، میتونیم برای خدا صفت حکیم را ثابت بدانیم و مشکل هم ندارد. اما حکمت به معنای اقدام بر انجام کار شایسته و پرهیز از کارهای ناشایست، آیا حکمت به معنای دوم قابل انتساب به خدا هست؟ میتونیم خدا را حکیم بگوییم به این معنا؟ در پاسخ به این سوال عرض می شود که باز جواب ما بستگی به پذیرش اون قاعده دارد که قاعده حسن و قبح عقلی باشد. این قاعده معروفی است، انشالله در بحث عدل الهی بیشتر در این خصوص صحبت خواهیم کرد. بر اساس قاعده حسن و قبح عقلی مفاد این قاعده چی هست؟ مفاد قاعده حسن و قبح این هست که حتی اگر شریعت نباشد، وحی در کار نباشد، پیغمبری در کار نباشد، عقل ما انسانها خوبی بعضی چیزها را میفهمد. این که مال امانت را به صاحبش برگردانیم، این که ظلم نکنیم، این که رفتار ما رفتار عادلانه باشد، اینها تا حدودی با عقل ما و شما قابل درک هست. بر اساس قاعده حسن قبح عقلی، یعنی چی شریعت باشد و چی شریعت نباشد، عقل ما بعضی چیزها رو میفهمد که خوبه و بعضی چیزها رو میفهمد که این کار یا این صفت زشت و ناپسنده. این قاعده را علمای شیعه یا علمای کلام شیعه و علمای معتزله در طول تاریخ قبول کرده اند، در حالی که علمای اشاعره منکر این قاعده بودند. لذا اگر ما این قاعده را بپذیریم بر اساس قاعده حسن و قبح، اون وقت زمینه این بحث فراهم می شود که خدای سبحان حکیم هست، به این معنا که کارهای خوب را انجام می دهد و از کارهای ناشایست پرهیز می کند. ولی اگر باور ما این باشد که حسن و قبح عقلی نیست، خوبی اشیا و بدی اشیا را باید از طریق شرع بفهمیم، عقل ما هیچ راهی، هیچ قضاوتی در این عرصه ندارد، بر اساس این باور دیگر برای ما و شما زمینه اثبات حکمت خدا نخواهد بود، چون هر چرا که خدای سبحان انجام بدهد عین حکمت هست، عین ثواب هست. در واقع حسن و قبح، خوبی و بدی را باید از کار خدا بفهمیم، نه اینکه ما قبلا معیار داشته باشیم بر اساس اون معیار قضاوت بکنیم که چی کار خوب هست و چی کار نامتعارف و ناهنجار. در هر صورت یکی از شاخه های حکمت خداوند بحث عدل الهی هست که آیا خدای سبحان عادل هست یا عادل نیست، که اون هم انشالله در بحث های آینده مستقلا بحث خواهد شد. لذا جواب قطعی ما در خصوص حکمت به معنای دوم بستگی به پذیرش قاعده حسن و قبح دارد که اون را انشالله در بحث های آینده باید با هم بحث بکنیم. بحث حکمت را که دومین صفت فعلی خدا بود در همین جا و پایان میبریم، وارد سومین صفت فعلی خدا میشویم. سومین صفت فعلی خدا عبارت است از کلام الهی. در خصوص کلام الهی یعنی این که خدای سبحان متکلم هست یا نه. در این جهت تاریخ کلام اسلام یا تاریخ علمای اسلام تاریخ عجیب است. اختلافات بسیار زیادی، حتی گاهی در حد درگیری‌های اجتماعی راجع به کلام الهی ما داشته ایم.
لذا بعضی ها گفتن که وجه تسمیه علم کلام به کلام این هست که علمای کلام همیشه موضوع صحبتشون همین کلام خداوند بودن. در هر صورت بارزترین کلام الهی که قرآن کریم باشد همیشه موضوع نزاع میان علمای اسلامی بود. عده‌ای معتقد بودند که کلام خدای سبحان قدیم هست، بنابراین جزء ذات خداست، در حالی که جمع دیگر معتقد بودند که کلام الهی حادث هست، جزء صفات فعل هست. این نزاع و درگیری همیشه ادامه داشت، گاهی متاسفانه منجر به خونریزی ها میشد، در موارد منجر به تکفیر شده است. منتها در بحث فعلی که آیا خدای سبحان متکلم هست یا نه، ما گفتیم خدای سبحان حکیم هست، گفتیم خدای سبحان مرید هست. آیا خدای سبحان متکلم هست یا متکلم نیست؟ در پاسخ عرض می شود که معنای کلام چی هست. اگر معنای کلام همین کلام متعارف باشد، در کلام متعارف مگر ما چه چیزهایی لازم داریم؟ حتما باید گوینده‌ای باشه، حتما باید شنونده‌ای باشه، باید مخاطب باشه. اگر مخاطبی وجود نداشته باشد، اگر شنونده‌ای وجود نداشته باشد، هیچ وقت کلام مصطلح محقق نمی شود، به وجود نمیاد. کلام به این معنا اگر این کلام رو به خدای سبحان نسبت بدهیم، بدون شک باید جزء صفت فعل باشه. به عبارت دیگر کلام مصطلح نیازمند مخاطب هست. ما سوی الله هر چه هستن همه زمانی هستن، در زمان خاصی هستن و در زمان خاصی دیگر نبودن، حضورشون محدود هست. لذا هست که با توجه به این که همیشه معیار صفت ذات و صفت فعل همون نکات بود که در ابحاث گذشته مطرح کردیم، چاره‌ای نداریم که کلام خداوند را جزء صفات فعل بدانیم. در این خصوص عرض شد که در جهان اهل سنت متاسفانه غوغایی برپا بوده است. ائمه علیهم السلام در این جهت چندان درگیر نبودند. احیانا شیعیان را از ورود مفصل در این بحث منع می‌کردند. ولی اگر لابلای روایات را بشکافیم، تک و توک در این جهت نکات به دست میاد. گاهی ائمه علیهم السلام به صراحت فرمودند که کلام الهی یعنی قرآن کریم، یعنی همین کتابی که در دست ما و شما هست، بدون هیچ شکی جزء صفات فعلی خداست و حادث هست. چرا؟ اگر ما قرآن کریم را قدیم بدانیم، نتیجه این می شود که نازل کننده و نازل شونده هر دو یکی باشه. به عبارت دیگر قرآن را اگر برگردانیم به صفت ذات، اون وقت نتیجه این می شود که نازل کننده که خدای سبحان باشه هم قدیم باشه، قرآن کریم هم قدیم باشه و در حقیقت هر دو بشود یکی. چون در رابطه با صفات ذاتی ما این نکته را به عرض رساندیم که صفات ذاتی صفت موصوف مفهوما متعددن و الا مصداقا و در خارج هر دو یکی هستند. صفت ذاتی اون صفتی است که از نحوه وجود موصوف انتزاع می شود. بر این اساس اگر مراد ما از کلام همین کلام مصطلح باشد، بله خدای سبحان متکلم هست، اشکال هم نداره، ولی متکلم بودن خدا جزء صفت فعل هست، از مقام فعل خدا انتزاع می شود، زمانی هست و هیچ وقت در مقام ذات قابل گنجایش نیست و قابل تفسیر کردن هم در مقام ذات نیست. بله اگر ما کلام را برگردانیم به معانی دیگر، مثلا کلام را برگردانیم به علم خدا، اون زمان اشکال نداره، میتونه کلام خدا به عنوان صفت ذاتی خدا هم قابل طرح باشه. در هر صورت اگر کلام همین کلام مصطلح باشه که نیازمند مخاطب هست و نظر ما به قرآن هم همین قرآن خارجی باشه، قرآن با این دفتین از اول تا آخرش اگر نگاه ما به همین قرآن خارجی باشه، بدون شک جزء صفت فعل هست. زمانی بود که قرآن کریم نبود و بعد بر رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل شد. یکی دیگر از صفات فعلی خداوند سبحان که بازم نیازمندی به بحث هست، عبارت است از صفت صدق. صدق یعنی راست گفتن. یکی از بحثها این بوده است که آیا ما می توانیم
خدای سبحان را به صادق بودن وصف بکنیم و اینجوری مطرح بکنیم که خدای سبحان صادق هست، کاذب نیست. در این خصوص بازم پاسخ ما مثبت هست، ولی باز تأکید می شود که صفت صدق یا صادق بودن خدا، راستگو بودن خدا جزء صفات فعل خداست و هیچ وقت به عنوان صفت ذاتی قابل تفسیر و تعویل نیست. راست گفتن مقوله است که بعد در رابطه با کلام قابل طرح است و این چیز طبیعی است که باز از همون اضافه میان مخلوقات و میان خدای سبحان قابل به وجود آمدن هست. قرآن کریم هم اینجا به صراحت دارد که و من اصدق من الله حدیثا، چه کسی راستگوتر از خدای سبحان در مقام کلام و صحبت هست. بحثی که اینجا هست اصلا چه دلیلی داریم که ما می توانیم صفت صدق را بر خدای سبحان حمل بکنیم؟ مگر دروغ گفتن لا سامح الله بر خدا چه اشکالی دارد؟ در پاسخ به این سوال اینجوری می توان استدلال کرد که با توجه به این که خدای سبحان رب این عالم هست، کلام خدای سبحان، تشریعات خدای سبحان، احکام خدای سبحان، وعده و وعید خدای سبحان همگی در راستای تربیت انسانها و در این جهت هست که انسانها به شناخت صحیح نائل بیایند و در حقیقت به باور ما الهیون، به باور دینداران استوارترین منبع و بهترین منبعی که میتوان بر آن اعتماد کرد از هر جهت اون است که برگشت به خدای سبحان داشته باشه، چرا که علمش به پایان است، قدرتش به پایان است، رحمتش به پایان هست. لذا بالاترین اعتماد بر اون محتوا، بر اون حکم، بر اون کلامی است که برگشت به خدای سبحان داشته باشه. اگر خدای نخواسته ما بتونیم این احتمال را بدهیم که خدای سبحان برایش امکان دروغ هست، خدای سبحان میتواند دروغ بگوید، نتیجهش به صورت طبیعی این می شود که اعتماد ما انسان ها متزلزل شود و اگر اعتماد انسان ها متزلزل شود هیچ وقت اوامر و نواهی خدا را مورد عمل قرار نخواهد داد، هیچ وقت از امر خدا و از نهی خدا به معنای واقعی کلمه متأثر نخواهد شد و در نتیجه تربیت انسان، تربیت جوامع انسانی، رشد انسانی، رشد شناخت انسان که مأموریت انبیا و هدف خدای سبحان هست نقض خواهد شد. لذا برای این که نقض غرض نشود، برای این که هدف خدای سبحان محقق شود، عقل انسان حکم میکند که در ساحت ربوبی و در ساحت خدای سبحان دروغ راه ندارد. هر چرا که خدای سبحان بگوید، هر چرا که خدای سبحان وعده بدهد، چیز جز راست و عین حقیقت نخواهد بود. احیانا گفته می شود که اگر دروغ از اون دروغه های دارای مصلحت باشد، اونهایی که با مسائل فقهی آشنا هستند میدانند که ما یک بابی داریم به عنوان مسوغات کذب. دروغ خودش قبیح است ولی در موارد ممکن است دروغ جایز باشد یا حتی در موارد دروغ ممکن است واجب باشد. خب با توجه به آن مسوغات کذب چه اشکال دارد که در بعض موارد خدای سبحان هم بتواند دروغ بگوید؟ پاسخ ما روشن هست. اگر این باب باز بشود، باب استثناء و باب مسوغات کذب را در عرصه اقوال و افعال خدای سبحان ما و شما بتونیم باز بکنیم، باز نتیجهش همون نقض غرض هست. به عبارت دیگر اگر انسانها و بشر احتمال بدهد که در بعض موارد ممکن است خدای سبحان قولش یا دستورش یا امر و نهیش مطابق واقع نباشد، خود به خود انسان باورش سست می شود و کل اوامر خدا، کل نواهی خدا، کل وعد و وعیدی که در قرآن کریم آمده است محل اعتنای انسان نخواهد ماند. بر این اساس هست که ما مطلقا معتقدیم که هر چرا خدای سبحان بفرماید، هر کلامی که از خدای سبحان صادر بشود، هر امر و نهی و هر دستور را که خدای سبحان بفرماید همگی راست و عین حقیقت و بر اساس مصلحت و حکمت خواهد بود. بنابراین یکی دیگر
از صفات فعلی خدای سبحان صادق بودن خداست، راستگو بودن خداست. ذره از دروغ در اوامر و نواهی و فرامین خدای سبحان و کلام خدای سبحان راه ندارد. و با توجه به این دلیل که عرض شد و این که در موارد عقل انسان دروغ را قبیح می‌داند و قاعده حسن قبح عقلی در بحث عدل الهی به اثبات خواهد رسید، بنابراین صفت صدق یکی از صفات مسلمی است که برای خدای سبحان قابل اثبات است. البته نیازمندی به بیان ندارد که صادق بودن خدا، مرید بودن خدا و یا بعض صفات دیگر مثل متکلم بودن خدا، کل این صفاتی که در این جلسه خدمت شما عرض کردم صفات فعلی خدا هستند. از اضافه خدا به مخلوقات خداوند سبحان، از این اضافه یک حالت را ما و شما انتزاع میکنیم که گاهی می شود صفت صدق، گاهی می شود صفت متکلم بودن و گاهی می شود صفت مرید بودن. اینها مهمترین صفات فعلی خدای سبحان بود که تا هنوز به محضر شما مطرح کردم. البته بحث خالقیت خدای سبحان، ربوبیت خدای سبحان و الوهیت خداوند متعال، این سه تا صفت هم جزء صفات فعلی هستند که انشاءالله در مبحث توحید و در لابلای صفت توحید این صفات را به محضر شما بینندگان عزیز مطرح خواهم کرد. بنابراین در این جلسه با 4 تا صفت از اوصاف فعلی خداوند متعال با هم آشنا شدیم، همچنان که در درس قبل با 3 تا صفت از صفات ذاتی خداوند سبحان و متعال با هم آشنا شدیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. غلا يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين